سس چیلی تای از اون دسته سس هاست که همه عاشقشن. بریم با 4 قلم خوراکی درستش کنیم. 6 عدد فلفل تند قرمز، 3 عدد فلفل دلمه قرمز، ترجیحاً قرمز باشه به خاطر رنگ سستون، 4 حبه یا 5 حبه سیر، 1 پیمانه سرکه سفید رو داخل مخلوط کن یا هر دستگاهی که میتونید اونها رو به خوبی آسیاب بکنید بریزید. حالا مواد رو به خوبی با همدیگه مخلوط میکنید. لطفاً با لایک، کامنت و سابسکرایب حمایتمون کنید. مواد سسمون رو داخل قابلمه انتقال میدیم. نشاسته ذرتمون رو با مقداری آب با هم مخلوط میکنیم اول و بعد به موادمون اضافه میکنیم. این کار رو به خاطر اینکه خوب هم بخوره و داخل مواد به صورت گوله‌ای در نیاد اول با آب مخلوط میکنیم و بعد به موادمون اضافه میکنیم. دلیل اضافه کردن نشاسته ذرت به خاطر قوامشه. قابلمه رو روی شعله متوسط قرار بدین و مواد رو خوب هم بزنید. الان باید شکرمون که به مقدار 3 قاشق غذاخوری بوده رو به مواد اضافه بکنیم و خوب هم بزنیم. مابین پخت برای خوشرنگ شدن سستون کفهای روی مواد رو بگیرین و دور بریزید. دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو بزنید تا آموزش‌های جدیدمون رو از دست ندید. خب عزیزان، سس ما آماده است. اجازه میدیم یه مقدار خنک بشه. حالا یه سس تند و خوشمزه رستورانی داریم که هیچ مواد نگهدارنده‌ای هم نداره. میتونید در کنار غذاهاتون میل کنید و ازش لذت ببرین.